آیا واقعا میشه به خواب دیگران رفت؟ بیا بهت ثابت کنم که میشه. باورش سخته که با دونستن همین یه راز تو هم میتونی به خواب هر کسی که میخوای بری. دنیای خواب دنیایی از جنس انرژی‌های لطیف‌تره که همه ما اونجا هم حضور داریم. توی خواب معمولی افرادی رو که اونجا می‌بینیم در واقع فقط افکار و احساساتی هستن که ما نسبت به اون افراد داریم. یعنی افکار و احساسات خودمون رو می‌بینیم، نه خود اون افرادو. و برای دیدن خود اون شخص توی خواب باید به بدن انرژیکی اون شخص کانکت بشید و اون رو ملاقات کنید. و برای این کار فقط کافیه اون شخص رو آگاهانه توی خواب احساس کنید. بعد رویایی رو می‌بینید که انرژی متفاوتی داره و از جنس انرژی اون شخصه، نه از جنس افکار و احساسات خودتون. اینو جلوتر متوجه میشید و این نشونه‌ایه که شما به اون شخص واقعا کانکت شدید. فقط این کار نیازمند اینه که شما توانایی خواب آگاهانه رو داشته باشید و برای رسیدن به این توانایی فقط شما لازمه چند تا تکنیک خیلی ساده رو بلد باشید.